لطفاً بیا بشین. اتفاقی افتاده. چی شده که آدم محکمی مثل تو اینجوری شکسته؟ فقط ساکت کنارم بشین. من نیومدم اینجا که ساکت بشینم. تو گفتی حرف داری، پس حرف بزن. بعضی از مشکلات یه جورین که با حرف زدن با کسی حل نمیشه. اگه حرف نمیزنی پس چرا به هم زنگ زدی؟ من میرم. نه آزرا، خواهش میکنم بشین. فرض کن که امروز نتونستم توی تنهایی خودم گریه کنم. راستش اومدم که بهت نشون بدم توی این دنیا فقط تو نیستی که غم و غصه داری. منم دارم. هر اتفاقی برام افتاده تو از همش خبر داری. راستش من فکر میکردم فقط در حق زنا ظلم میشه. در حق تو چه ظلمی شده؟ دردت چیه؟ میخوای بشنوی؟ من تنها پسر خانواده، شاگرد ممتاز استادام و برادر یه خواهر ناکامم. تو دانشگاه مقطع فوق لیسانس میخوندم. میخواستم دکترام بگیرم. ولی روزگار مسیر زندگی منو جوری تغییر داد که توی خوابمم نمیدیدم. ندا پزشکی میخوند و قصد داشت جراح بشه. من و مامانم هر وقت میدیدیم داره درس میخونه کلی ذوق میکردیم، ولی فکر نمیکردیم درس پزشکی رو ول کرده و داره عاشقی یاد میگیره. ما هیچ وقت نفهمیدیم که آبجی ندا عاشق شده. اونم عاشق یه آدم خطرناک. اون طرف برادر یکی از آدمای کله گنده و خطرناک بود، همایون. خب خواهرت چی شد؟ بعدش یه شب ندا رو توی ماشین همایون دیدم. بعد از اون روز زندگی رو برامون مثل زهر تلخ کردن. وقتی ندا تصمیم گرفت رابطش رو با همایون قطع کنه، بعد از اون هر روز تهدیدمون میکردن. هر روز. میگفتن اگه آبروتون براتون مهمه باید به ازدواج ندا با همایون رضایت بدی. بعد از اون بود که همایون خودش شروع کرد به اذیت کردن ندا. تازه ندا متوجه شده بود که این عشق نیست. بعد از اون دیگه کارشون به جایی رسیده بود که
عکس ندا و همایون رو چاپ کردن و روی تمام دیوارای محله چسبوندن. بعد از اون ندا از این آبروریزی انقدر شوکه شده بود که دست به خودکشی زد. قبل از اینا وقتی که ندا پیش همایون بود من رفتم بیارمش، ولی بعدش همایون اسلحه کشید و درگیری شد. توی اون لحظه من واقعا نمیدونم چی شد و نفهمیدم که اون اسلحه چجوری شلیک شد و اون گلوله دقیقاً به سمت گلوی همایون شلیک شد و اون کشته شد. قتل همایون افتاد گردن من و من مجرم شدم. قتل؟ آره درسته، قتل. 2 سال پروندم در جریان بود. خواهر عزیزم رو از دست دادم. مامانم من بیچاره از همه چیش گذشت که بچه‌ش رو نجات بده. توی دادگاه وقتی که مدارک و شواهد رو دیدن آزادم کردن، ولی برادراش میگفتن که نمیذارن زنده بمونم. گفتن منو تیکه تیکه میکنن و میندازن جلوی سگاشون. از اون روز به بعد ندیم کنار منه. این خونه یه داییشه. به خاطر همینه که من توی اون خونه حبس شدم.